در این ویدیو میخوایم با 7 ماده غذایی هم سالمتر بمونیم هم عمر طولانی تری داشته باشیم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید تا با هم بیایم خیلی ریز این نکات رو و این مواد غذایی رو با هم دیگه بررسی کنیم. درود بر شما عزیزان دل. من دکتر امیرحسین ربیع‌راد هستم و اینجا هم کانال دکتر امیره. ببینید بیشتر عارضه ها مخصوصا عارضه ها و بیماری های بلند مدت در سطح سلولی اتفاق میافتند و این سطح سلولی هم اگر ریزبینانه تر بشیم در بخش میتوکندری های ما اتفاق میافته. اگر نمیدونید میتوکندری چیه، میتوکندری در واقع یک بخشی از بدن ما و بخشی از سلول های ما که میاد انرژی که شما از مواد غذایی دریافت کردید رو به انرژی که بدن بتونه ازش استفاده کنه تبدیل میکنه و اینجوری در واقع کار تبدیل انرژی رو در بدن ما انجام میده و یکی از مهمترین بخش‌های بدن ما و همچنین در سطح سلولی هم هست. پس اگر ما میخوایم که عمر طولانی تری داشته باشیم و همچنین سالمتر بمونیم باید بیایم از این میتوکندری ها محافظت کنیم، اینکه اگر بهشون آسیب برسه از اون جلوگیری کنیم و همچنین میزان میتوکندری ها رو تا جایی که میشه افزایش بدیم. اولین ماده و مورد چیزی نیست جز PQQ. شاید اسمش رو نشنیده باشید و براتون یه ذره گنگ به نظر برسه، اما این ماده رو هم شما میتونید از مواد غذایی و هم از مکمل ها و همچنین قرص ها دریافت کنید. حالا این PQQ چیه و چی کار میکنه؟ ببینید زمانی که شما از این ماده استفاده میکنید در واقع میاد میزان میتوکندری های شما رو افزایش میده و همونطور که گفتیم میتوکندری ها چیکار میکردن؟ میومدن ATP رو تشکیل میدادن که بدن میتونه از اون انرژی استفاده کنه و زمانی که میاد هم به افزایشش کمک میکنه هم در ساخت ATP به بدنمون کمک میکنه. پس در واقع به دو صورت اومده به میتوکندری های ما کمک کرد و برای سلامتی ذهن و مغز ما بسیار مفید و همچنین ضروری. حالا PQQ رو از چه مواد غذایی میتونیم دریافت کنیم؟ مهمترین منبع PQQ شکلات و کاکائو. بله شاید تعجب کنید که شکلات کاملا ضرره، چرا PQQ داره و ممکنه برامون خیلی مفید باشه و یا حتی عمرمون رو هم افزایش بده. ببینید زمانی که شما از شکلات‌های صنعتی استفاده می‌کنید قطعا در اونها میزان زیادی از قند و شکر هم وجود داره، برای همینه میگن زیاد استفاده نکن چون برات ضرر داره. اما باید دقت کنید که اگر شما بیاید از شکلات‌های تلخ با حدود 85 تا 90% و یا حتی بالاتر هم استفاده کنید، اومدید اون اثر مخرب قند و شکر رو تا حدود خیلی زیادی جلوش رو گرفتید و به اون حدی هم نیست که بخواد خیلی بهتون آسیب بزنه. علاوه بر قند و شکر یه ترکیب دیگر هم در این شکلات ها وجود داره، اونم چیزی نیست جز اکسالات و این اکسالات هم برای بدن ما ضرر داره. پس برای اینکه ضرر اکسالات رو هم کمتر کنیم باید چیکار کنیم؟ باید بیایم همین که میزان مصرفمون رو کاهش بدیم و همین که بعد از اینکه این شکلات تلخ رو میل کردیم بیایم یک مقدار کوچک و کوتاه و کمی از پنیر رو استفاده کنیم تا میزان اون اثر اکسالات رو کاهش بدیم. علاوه بر اینها شکلات و کاکائوها دارای مقدار زیادی از پلیفنول و همچنین منیزیم هم هستند. منیزیم رو اومدیم کامل ویدیوش رو بررسی کردیم که این بالا براتون قرار میدم. اما پلیفنول چیه؟ ببینید پلیفنول میاد به بدن ما کمک میکنه و همچنین میزان و تعداد میتوکندری ها رو هم افزایش میده و علاوه بر اینها یک خاصیت ضد سرطانی رو هم داره. مورد بعدی و بعد از PQQ چیزی نیست جز کوآنزیم Q10. شاید یک ذره این اسمها براتون سخت بیاد و براتون هم سنگین باشه، اما دقت کنید من دارم سعی میکنم تا حدودی که میشه اونها رو ساده تر توضیح بدم و همچنین مواد غذایی که در اونها این مواد وجود دارن و اینکه چه تأثیری میتونن بر بدنمون بزنن رو براتون توضیح بدم. پس خیلی نگران نباشید اگر اسمهاش رو نشیده باشید یا براتون سخت باشه. اما کوآنزیم Q10 چی کار میکنه؟ این کوآنزیم میاد باعث میشه که میزان ATP چی بود؟ همون انرژی که میتوکندری تولید میکنه که بدنمون ازش استفاده کنه، میاد اون رو افزایش میده و زمانی که اون رو افزایش بده در نتیجه چی میشه؟ در نتیجه میزان انرژی بیشتری در اختیار بدنتون قرار میگیره و همچنین Q10 دارای خاصیت آنتی اکسیدانی هم هست و اگر میتوکندریاتون آسیب دیده باشن به بهبود میتوکندری ها هم کمک میکنه و این کوآنزیم Q10 رو شما میتونید از جگر، گوشت قرمز و ماهی‌های چرب به دست بیارید.
علاوه بر این مواد غذایی به صورت ویتامین و به صورت مکمل هم فروخته میشه که میتونید اونها رو از جاهای معتبر تهیه کنید و استفاده کنید و Q10 که بدنتون کمبود داره اون رو تامین کنید. قبل از اینکه بریم سراغ مورد سوم، اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتید لایکاتون نره و همچنین اگر تا الان در این کانال سابسکرایب نکردید با زدن دکمه سابسکرایب میتونید به جمع ما بپیوندید. مورد سوم، L-کارنیتین. اگر شما به فکر چربی سوزی یا در کنارش ورزش هم افتاده باشید احتمال خیلی زیاد اسم این ماده رو شنیدید. L-کارنیتین. این ماده چی کار میکنه؟ این ماده باعث میشه زمانی که شما ورزش میکنید یا برای چربی سوزیتون کارهایی میکنید، پیاده روی میکنید، ورزش های هیت انجام میدید و یا خیلی کارهای دیگر، باعث میشه بعدش بیاد ماهیچه های شما رو ریکاوری کنه، از خستگیش کمتر کنه و انرژی که ماهیچه داشته رو دوباره بهش برگردونه. و همچنین بیشترین ماده و غذایی که داره L-کارنیتین هم هست چیزی نیست جز گوشت قرمز. مورد چهارم چیزی نیست جز کارنوسین. این ماده از آسیب میتوکندری ها جلوگیری میکنه، همچنین تعادل pH بدن رو نگه میداره و همچنین مشکلات التهابی بدن رو حل میکنه و در واقع اون رو درمان میکنه. علاوه بر این اگر یادتون باشه در PQQ و همچنین در بخش شکلات ها چی گفتیم اینها دارای اکسالات هستن و این اکسالات میتونه بدنمون آسیب بزنه. این کارنوسین میاد اون اکسالات رو تاثیرش رو کمتر میکنه و اون ضرری که برای بدن هم داره رو کمتر میکنه، اون رو کاهش میده. علاوه بر این کارنوسین در کاهش ضررهای غذاهای مثل کربوهیدرات، مثل شکر و قند، اونهایی که میل میکنید رو تا حد خیلی زیادی کاهش هم میده. و مهمترین منبع کارنوسین هم دوباره چیزی نیست جز گوشت قرمز. مورد پنجم، فیکوسیانین. این ماده در جلبک اسپرولینا پیدا میشه، همچنین میزان میتوکندری ها رو افزایش میده و در ترمیم و محافظت از دی ان ای هم نقش خیلی بالا و زیادی داره. مورد ششم هم چیزی نیست جز DHA یا همون امگا 3 فعال. برای امگا 3 یه ویدیو خیلی مفصل ساختیم که ویدیوش رو این بالا مشاهده میکنید، حتی میتونید توصیه میکنم برید ببینید و نهایت استفاده رو ببرید. اما یکی از مهمترین منابع امگا 3 چیزی نیست جز ماهی ساردین و همچنین سالمون. شما میتونید با استفاده کردن از اینها بیایید DHA یا همون امگا 3 فعالی که بدنتون نیاز داره رو تامین کنید. و اگر از این سبک ویدیو خوشتون میاد برید دو تا ویدیو رو که الان رو تصویر مشاهده میکنید رو ببینید و نهایت استفاده رو ببرید و همیشه سالم بمونید. مرسی که همراهی ما میکنید. روزتون بخیر.